دینار میکردن. ولتم وجه الزکیه، و چهره دختر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم را نیلگون ساخت این ملعون که خدا لعنتش کنه. و صعد منبر رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم غصبا و ظلما. و حذیفه میگوید من دیدم که این با غصب و با ظلم بر منبر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نشست. و افترا علی امیر المؤمنین علیه السلام، بر امیر المؤمنین علیه السلام دروغ بست. و عانده و سفه رأیه، و دشمنی کرد با امیر المؤمنین علیه السلام و مخالفت کرد با رأی و اوامر امیر المؤمنین علیه السلام. قال حذیفه فاستجاب الله دعاء مولاتی علیه السلام علی ذلك المنافق. امام هادی علیه السلام روایت میکنند که حذیفه گفت که خداوند متعال نفرین حضرت صدیقه طاهره سلام الله علیها را بر اون منافق